آخ سگرا نمیشه امروز ببری برگشتیم آره دارم میگه دارم میرم رو بلاکی میگه واو چقدر گنده است وای میسه تا سخت برسه بزرگترش دختر شکراست بزرگتر میشه فکر کنم نمیشه یکی دو ماه دیگه ببینم یه هفته دیگه نه یکی یان که هتل هست خیلی وقتی این یارو آنتیزی بهش تکس بزن باید با آنتیزیزی اصلا خیلی وقت حرف اون دوتا رو نمیزنن قرار کردم شاید برای کووید شاید کاردیک میترسه از کووید شاید کاردیک میترسه که کریس هم میترسه خوابت نمیاد دیگه فقط استفراغ کردی که نه مخصوصا کردم که بیاد بالا با دستت میکردی؟ از پایینی یاد گرفت اگه نکرده بودی چی میشد؟ امروز همه روز خسته بودی؟ گیج میرفت سرم حالم داشت بدترش نمیخواستم الکل بیشتر ابزورب بشه تو بادی بیاد بیرون منتظرم تو ماشینت ببره پولدرسی بعد که میلیارد رسیدی ازت طلاق این حرفا چی میزنه مثلا don't like this stuff بشنوم زنه یارو وایساده مرده یعنی چی؟ من اکسپریانسش ندارم همه زنها وای میسن مرداشون پولدار شن بعد یارو بذاره بره یه اون وایساده یارو پولدار شه با بدبختی گدایی ساخته بعد که یارو پولدار شه زنه میذاره میره کسخل زن